آیا بعد از اینکه درمان ارتودنسی انجام میشه همه چی تموم شده؟ دیگه دندونا صاف و خوشگل سر جاشون وای میسن یا نه ممکنه به حالت قبلی برگردن؟ وقتی که معمولا درمان ارتودنسی انجام میشه، ارتودنتیست شما پیشنهاد میکنه که از ریتینر استفاده بکنید. ریتینر وسیله‌ایه که باعث میشه دندونا به حالت قبلی برنگردن و سر جاشون فیکس بمونن. توی این ویدیو میخوایم راجع به ریتینرها بیشتر صحبت بکنیم. سلام و درود، من دکتر زهیرم و اینجا دنتراپیه. خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از این چنل. توی این چنل من ویدیوهایی در مورد دندونپزشکی درست میکنم که امیدوارم براتون مفید باشه. وقتی که شما درمان ارتودنسی رو انجام میدید، در واقع دندوناتون تو بستر استخوانی که توش قرار دارن حرکت میکنن. این دندونا وقتی که به حالت ایدئالی که ارتودنتیست شما مد نظرش رسیدن، درمانتون پایان مییابه و ایشون به شما توصیه میکنن که از ریتینر استفاده بکنید. در واقع ریتینر وسیله‌ایه که باعث میشه دندونا تو حالت ایدئالی که اصلا فیکس بمونن برای مدتی تا به حالت قبلیشون برنگردن یا اصطلاحاً ریلپس نکنن. حالا اصلا دلیل اینکه دندونا تمایل دارن ریلپس بکنن یا به حالت قبلیشون برگردن چیه؟ شما مثل یک فنر در نظر بگیرید سیستم دندوناتون رو که وقتی شما فنر رو میکشید دوست داره به حالت اولیه‌اش برگرده. دندونایی که نامرتبن و کنار هم قرار گرفتن تو اون بستر استخوانی فلکسیبل یا منعطف هستن و با استفاده از همین فلکسیبیلیتی ارتودنتیستا دندونا رو مستقیم و صاف میکنن. منتها این دندونا تو پوزیشن‌های جدیدشون هنوز فیکس و محکم قرار نگرفتن. در نتیجه تمایل دارن به حالت قبلی که همون نامنظمی بوده برگردن. پس اینجاست که ریتینر وارد میشه و مثل یک قهرمان دندونای شما رو سر جاش فیکس میکنه. اگه بخوام درباره تجربه شخصی خودم از ارتودنسی بگم، وقتی که دبیرستان بودم به مدت 1.5 تا 2 سال دندونامو ارتودنسی کردم. یادم میاد که روزایی که مخصوصا چکاپ میشدم و اون تغییرات توی اون براکت ها اتفاق میافتاد واقعا روزای دردناکی بود و من درد زیادی رو متحمل میشدم. ولی خب چون میدونستم در نهایت قرار دندونام صاف بشه این درد رو تحمل میکردم. قطعا همه کسایی که ارتودنسی الان هم میکنن این دردها رو تحمل میکنن، رفت آمدش رو به جون میخرن، هزینه‌اش، وقتی که میذارن و خب طبیعتا دوست دارن بعد از همه اینا به نتیجه ایدئال برسن. اما در عین حال الان توی کلینیک میبینم یه سری کیسا رو که طرف ارتودنسیشو کرده، خوبم بوده نتیجهش، ولی به خاطر اهمالی که داشته یا حال نداشته ریتینر استفاده نکرده یا فکر کرده که چیز مهمی نیست و سرسری گرفتتش. همین باعث شده که دندوناش زودتر از چیزی که فکر میکنه ریلپس بکنه و این به این معنیه که اون درد و هزینه و وقتی که گذاشته در واقع سوخت شده. پس حتما باید از ریتینرتون بسته به توصیه دندونپزشکتون استفاده بکنید. اما میرسیم به انواع ریتینرها. قبل از اینکه انواع ریتینرها رو توضیح بدم، اگه تا اینجا ویدیو برات مفید بود لطفاً لایک و سابسکرایب کن. در مورد ریتینرها باید بگم که ما کلا 2 مدل داریم. یه مدل ریتینر ثابت داریم و یه مدل متحرک. ریتینرهای ثابت در واقع یک سیم فلزی هستند که پشت دندونای شما به دندوناتون چسب میشن، باعث میشن دندوناتون اون حالت ایدئالی که توی قوس قرار گرفتن سر جاشون فیکس بمونن و دیگه ریلپس نکنن. معمولاً 1 سال به بالا این ریتینرها باید توی دهانتون باشه، بسته به مدل ارتودنسی که داشتید و با توصیه ارتودنتیستتون باید حتما ریتینرها رو به مدت درستش استفاده بکنید. اما مدل دیگه از ریتینرهای متحرک هستن. این چیزی که من اینجا دارم یه نایت گارده که از یه پلاستیک شفاف ساخته میشه که شما میتونید روی دهانتون قرار بدید. ریتینرهای متحرک هم تقریبا یه همچین مدلی دارن و خب خوبیشون اینه که راحت ترن، یا مثلا شما میتونید یه مدتی که توی شب باشه بذارید و توی روز برش دارید. منتها هر ارتودنتیستی یه نظری داره. بعضی از اونها میگن که نه ما فقط ریتینرهای ثابت باشون کار میکنیم، ولی بعضی میگن که میشه از این ریتینرهای متحرک هم استفاده کرد که خب بسته به خواسته بیمار، مدل درمان و راحتی بیمار میتونه این دوتا عوض بشه. حالا من این پلاستیکی که البته نایت گارد هست رو میخوام بذارم تو دهانم که مال خودم هم هست که شما ببینید که اگه میخواین از ریتینر متحرک استفاده بکنید به چه شکله. اینطوری یه قالبی از شما گرفته میشه، این فکتونه و اینو میذارید توی دهانتون. حالا در کنار این که ضروریه که از ریتینرتون استفاده بکنید، باید حواستون به یه سری عادات بد دهانی هم باشه. عاداتی مثل ناخن جویدن یا مثلا دندون قروچه.
اگه این عادات رو دارید حتما به اطلاع ارتودنتیستتون برسونید، چون این نیروها وقتی که مزمن در دهانتون اعمال میشه ممکنه نظم دندوناتون رو به هم بریزه و خب باید به فکر راهکاراش باشید. مثلا اگه دندون قورچه دارید، یکی از راهکاراش همین نایت گاردی بود که من بهتون نشون دادم. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. یه ویدیو راجع به دندون قورچه اینجا میذارم و یه ویدیو دیگه هم اینجا که میتونید ببینید. خدا نگهدار.